سلام و روزتون بخیر. در ابتدا تشکر میکنم از اینکه رادیو برق اماراتو در یوتیوب و دیگر شبکه‌های اجتماعی دنبال میکنید. همونطور که تو فصل اول با 3 اپیزود در واقع با ساختار نرم افزار ETS و نحوه تعریف یک پروژه آشنا شدید و با مواردی چون آدرس فیزیکی، گروپ آدرس، انواع آبجکت، نحوه دانلود، کاتالوگ ها و موارد مشابه رو با هم بررسی کردیم. در این فصل به تعریف یک پروژه در بخش پرده که حالا میتونیم اونو پرده، شاتر یا در واقع کرتن هم صدا بزنیم میپردازیم. برای دوستانی که حالا ممکنه تازه به جمع ما اضافه شدن یا خب مدتی گذشته از در واقع بررسیشون در فصل 1، در این بخش تصمیم گرفتم برای شروع از ابتدا مراحل رو طی بکنیم. یعنی یک پروژه تعریف بکنیم، تو قسمت کاتالوگ چجوری اینپوت بکنیم برندمون رو، پروژه‌مون رو چجوری در واقع مکانیزمش رو تعریف بکنیم و ساختارش رو تعریف بکنیم که عملا یک ریویوی هم از فصل گذشته داشته باشیم. خب برای شروع یک پروژه تعریف میکنیم، اسمش هم میذاریم در واقع سیزن 2 اپیزود 1. تایپمون رو بذاریم آموزشی اگر موافقین، educational. بکبونمون رو TP، در مورد اینا با هم صحبت کردیم. نوع گروپ آدرسمون هم همچنان 3 level در نظر میگیریم و پروژه رو میسازیم. منتظر بمونیم تا پروژه ساخته بشه. من سعی میکنم در طول آموزشی که انجام میدم یه سری تجربیاتی را هم اگر حالا ممکنه دقیقاً مربوط به همین بخش همین توضیحات نباشه و شاید خیلی از اون ریویوی باشه از فصل گذشته یا لازم باشه در فصل‌های آینده و اپیزودهای آینده در موردش صحبت بکنیم، به اونها اشاره بکنم. همونطور که می‌بینیم پروژه ما، ساختمان ما یا هر اسمی که اونو صدا میزنید اینجا ساخته میشه. میخوایم بیایم قسمت‌های مختلف در واقع این ساختمانو که همیشه توضیح دادم، شما میتونید با ساختار توپولوژی جلو بریم، با ساختار در واقع دیوایستون جلو بریم، با ساختار فانکشن جلو بریم یا ساختار بیلدینگ که ساختار بیلدینگ تو مینتیننس و اینستالیشن نهایی به نظرم خیلی کمک میکنه. خب فرض کنید که ما در پروژه‌مون میخوایم یک پرده در لیوینگ روم داشته باشیم. این قسمت لیوینگ روممون هست و خب در همین ساختمان یک قسمتی داریم به نام مثلا فرض کنین راپلا که تابلوی هوشمندمون قراره اونجا باشه. پس یه لیوینگ روم داریم، یک قسمتی که تابلو رو قراره جانمایی بکنیم. کاری که الان ما داریم در حقیقت اینجا انجام میدیم و در نقشه‌های اتوکد یا نقشه‌هایی که در واقع به کلاینتمون حالا یا کانترکتورمون ارائه میکنیم، لوکیشن یا قرار گرفتن تجهیزات که ما در این پروژه باش درگیر هستیم. مثلا ممکن شما در یک پروژه‌ای فقط بحث ساختمان هوشمند نباشه، بحث وای فای، اسپیکر، دوربین و موارد اینطوری هم داشته باشین. یه نقشه کلی به کارفرما در نگاه اول میدین که تجهیزاتی که ما قراره برای شما کار بکنیم در کجای این نقشه گرافیکی یا حالا هر اصطلاحی که استفاده میکنیم قرار گرفته. این دقیقاً مدل همون نقشه صرفاً برای اسمارت هوم هستش. خب قسمت بعدی از دیوایسمون هست، یا شما میتونید در قبلا من میگفتم پنل، باز کردن کاتالوگ، هیچ فرقی نمیکنه. شما از دیوایس هم که بزنید، چون دیوایسی رو میخواد بیاره باید بره از قسمت کاتالوگ ها بیاره. برای نمونه یه ماژول 8031/9005 هگر رو انتخاب میکنیم یا برکر انتخاب میکنیم که هم قابلیت کنترل سویچ داره و هم پرده رو
که تو تنظیماتش حالا با هم میریم و میبینیم. خب دانلود رو میزنیم تا تجهیز دانلود بشه. میدونیم که این فقط یه بار انجام میشه، یعنی ما یه بار اینو دانلود میکنیم تو سیستممون میاد و دفعات بعد دیگه نیازی نیست این کارو بکنیم. منتظر میمونیم. خب برای این پروژه ما یک اکچواتور لازم داریم، یک اسمارت پوش باتون لازم داریم که بتونیم فرمانمون رو ارسال بکنیم. ضمن اینکه خب پاور سپلای هم که جزء لایه فک هست، ما می‌دونیم که ما نیازی به اد کردن پاور سپلای یا اینترفیس در داخل ETS نداریم، چون اینا تجهیزاتی نیستن که توسط دیگر تجهیزات کال بشن، یک ارتباط یک طرفه دارن و در واقع آدرس فیزیکی لازم ندارن. هرچند که اینترفیس ها آدرس فیزیکی دارن، آدرس فیزیکیشون معمولا برادکاست هست 15.255، ولی خب در کل یک ارتباط فعلا یک طرفه ای رو ازشون میشناسیم. این من منتظر باید باشم اینترنتمو وصل بکنم، حواسم نبود اینترنت قطع بود و خب طبیعتا دانلود نمیشد. اینترنت وصل شد، دانلود انجام میشه الان و من معمولا سعی میکنم وقتی ویدیو رو ضبط میکنم دانلود رو وای فای رو قطع بکنم، چون یه دفعه ممکنه که پیغام بیاد چیزی بخواد آپدیت بشه و این ساختار در واقع کارمون رو اذیت بکنه. خب بذاریم من اینو کنسل بکنم و دوباره دانلود رو بزنم. بعد دانلود انجام شده و خب دیگه حالا مرج میشه. بله خب حالا ما باید این برکرمون رو تو استرکیس بذاریم. تو استرکیس جا هستش. خب ما باید همطور که تو نقشه هامون لوکیت میکنیم که مثلا اسمارت دی بی مون کجا قرار گرفته، اینجا دقیقا تو استرکیسمون رو انتخاب میکنیم، یه قسمتی میذاریم کابینت، اینجا میذاریم اسمارت دی بی یا همون دیستریبیوشن بورد. در مورد این اسمارت دی بی خیلی توضیح دارم، چون مدت هاست که خب بعد وقتی که ما اسمارت هوم رو خب تو ایران کار میکردیم همیشه میگفتیم یک دونه تابلو، ولی چندین ساله که من تاکید میکنم که حتما 2 تا تابلو داشته باشیم برای هوم اتوماسیونتون. در واقع قسمت اسمارت دی بی از الکتریکال دی بی یا مین الکتریکال دی بی تون حتما جدا باشه. اونو تو یک ویدیو سعی میکنم بیشتر توضیح بدم. الان فقط اینو بدونید که ما در پروژه هامون یک در واقع الکتریکال دی بی یا مین الکتریکال دی بی داریم، یک اسمارت دی بی داریم. دلیلش اینه که ما نمیخوایم در واقع به هم بزنیم یه سری نظمی رو که ممکنه مهندس برق. این خیلی خوبه برای دوستانی که در حوزه نظام مهندسی کار میکنن. مثلا من خیلی از دوستان همیشه پیغام میدن که مهندسی این تابلو رو من تایید بکنم یا نه، دوستانی که خب بحث امضای نظام مهندسی دارن، چون از یک طرف امضا نکنن خب یا یک مشکل نمیشناسن، خب همیشه هم که نیکس کار نمیشه، برندهای دیگه کار میشه. ولی شما وقتی یک الکتریکال دی بی مینی دارین بر اساس استانداردهای برقی که سازمان نظام مهندسی داره و اون امضا میکنین، وقتی فقط یک انشعاب از اون در واقع مین الکتریکال دی بی تو میاد به اسمارت دی بی، دیگه اونجا مسئولیت مهندس برق در واقع نظام مهندسی هم کم میشه، چون مثل این میمونه که شما همه چی رو تایید کردین و یک انشعاب جدا هستش. در واقع به زبان ساده تر مسئولیت مهندس برق و نظارت خیلی کمتر میکنه، چرا که ما استانداردی نسبت به اسمارت هوم اتوماسیون در نظام مهندسی نداریم. بسیار خب اسمارت دی بی ما ساخته شد. برکرمون که خب یک قطعه تابلویی هست اد میکنیم داخل اسمارت دی بی مون و یا درگ میکنیم، حالا هر کدوم که راحت ترین. آدرس فیزیکی 111 اساین شد برای اسمارت دی بی. همونطور که گفتم ما نیاز داریم به یک پوش باتون. پس پوش باتون معروفمون 6171 که از برند اشنایدر الکتریک هستش که من معمولا تو پروژه استفاده میکنم، اونو هم استفاده میکنیم. این هم دانلود شد. اجازه بدیم من وای فای رو هم قطع بکنم. اوکی. بعد اد بکنیم تجهیزمون رو داخل لیوینگ روم. در همین نقطه یک توضیح دیگه خدمتتون بدم. خب آدرس فیزیکی 112 مثلا شد برای در واقع پوش باتون. یه نکته اینجا وجود داره. برای کنترل موتور پرده
ما الان سویچ اکچویتوری رو اد کردیم در اسمارت تیپی. ممکنه شما پست زیادی رو توی استوری‌های زیادی رو من در این زمینه توی اینستاگرام گذاشتم. ممکنه شما موتور پرده‌ای رو استفاده بکنید که موتور پرده‌ای در واقع نباشه که بذار اینجوری توضیح بدم، این فکر می‌کنم بهتر باشه. اصولا ما پرده رو چجوری کنترل می‌کنیم؟ ما نیاز داریم به یک موتور برقی و یک ریل اختصاصی اون موتور برای کنترل پرده. این ربطی به اسمارت یا هوم اتوماسیون نداره. شما میتونید موتور برقی داشته باشید یا ریل هم که اختصاصی برای اون موتور هست، پرده بهش متصل میشه. حالا این میتونه رولی باشه یا میتونه لفت و رایتی باشه، فرقی نمیکنه. این موتور پرده رو از هر سیستم خلاصه الکتریکالی میتونید تهیه بکنید. حتما بحث کلینیک، بحث هوم اتوماسیون، اصلا این مسائل در واقع مطرح نیستش. خب موتوری که ما برای اسمارت هوم در واقع یا بحث کلینیک اون استفاده میکنیم میتونه دو حالت داشته باشه. اگر موتور عادی هست حتما باید موتور چی باشه؟ موتوری که اصطلاحا ما بهش میگیم قسمت لفت و رایت یا آپ و داونش جدا باشه. در واقع این موتور یه موتور 3 سیم یا 4 سیمه. 3 سیم اگر حالا ارث نداره، اگر ارث داره که در واقع میشه 4 سیم. پس بیایم همون 3 سیم رو صحبت بکنیم. 0 داره، لفت یا رایت یا همون آپ و داون. حداقل پس 3 سیم داره، یعنی چپگرد و راستگردش داره سیمکشی جدا. چون موتور 2 سیم هم در بازار هست که شما هر دفعه که قطع و وصلش میکنین در واقع یه با چپگرد میشه یه با راستگرد. این به درد ما نمیخوره. اما موتورهای امروز موجوده، اتفاقا خود ما هم موجود داریم، این موتورها دایرکت به KNX وصل میشن، یعنی خودشون باس کانکشن KNX دارن. در این صورت اون موتور با هر اتصالی که به برق وصل میشه ممکنه در واقع خودش یک فقط فاز و نول بخواد، اصلا به اون کاری نداریم، معمولا هم همینطوری هستن، و یک باس کانکتور KNX. پس در قسمتی که سیمکشی پرده قرار داره شما باید یک کابل در این حالت یک کابل KNX بیارید و قسمت MAP یا اون تاسیسات کار برای شما یک فاز و نول بیاره. این میشه تمام. ولی اگر دیگه نیاز به این اکچویتور هم در تابلو نداریم. خب از نظر هزینه‌ای هم خیلی به نفعتونه، چون معمولا موتوری که الان KNX ساپورت هست با موتوری که KNX ساپورت نیست قیمتش خیلی فرقی نمیکنه و این پروژه رو خیلی اقتصادی میکنه. اما اگر به هر دلیلی به هر صورت شما موتوری ندارین که دایرکت به KNX وصل بشه و اومدین از اکچویتور در داخل تابلو استفاده کردین، MAP یا تاسیسات کار باید برای شما در واقع، چون معمولا از کابل هم استفاده میشه، یک کابل 3x1 یا 3x1.5 بکشه، همونطور که گفتم نول، چپگرد و راستگرد، که باید بیاد داخل اسمارت تیپی. این از توضیحاتی که قبل از ادامه کار لازم دونستم بهتون در این باره بگم. خب دیگه با قسمت کاتالوگ کاری نداریم، میتونیم اونو ببندیم و قسمت گروپ آدرس رو باز بکنیم. پنل رو میزنیم، این هم گروپ آدرس. برای نمونه ما حتما حالا احتمالا 3 بخش تعریف بکنیم در فاز اول برای چپگرد، راستگرد، استاپ استپ و فیدبکی که از اینا میخوایم داشته باشیم. خب بریم جلو ببینیم. یک مین گروپی تعریف بکنیم، اسمش رو بذاریم مثلا پرده، یعنی میخوایم این همیشه من در مورد این تعریف گروپ آدرس به شما گفتم که این کاملا سلیقه‌ایه و هیچ دلیل نداره که مثلا شما خیلی تمرکز بذارین روی که چی باید گذاشته بشه. نظر شما و اینکه بدونید دارین چیکار میکنین رو مینتیننس، رو تغییرات و تو وریشنی که میخواین انجام بدید دچار مشکل نشید. مثلا اتاق خواب، من میخوام بگم که این در واقع پرده ها رو میخوام کنترل بکنم. در این گروه میخوام پرده اتاق خواب رو میخوام کنترل بکنم. حالا ممکنه در اتاق خوابم شما 2 تا پنجره داشته باشید. من اسم یکی رو میذارم مثلا پنجره کوچیک، پنجره بزرگ، یا اصلا کلا یکی داشته باشید. مثلا بگین همون بزرگ مثلا، یا بگین مثلا پنجره، چون ممکنه مثلا حالتهای مختلف داشته باشه. پس نوشتن در واقع فارسی یا انگلیسی هم که میدونید هیچ فرقی نمیکنه. من اینو
فارسی می‌نویسم که بدون هیچ اتفاقی نمیفته. پس گروپ آدرس 001 برای کنترل پنجره اتاق خواب اختصاص داده شد. خب بریم سراغ پارامترهای سویچ اکچواتورمون. خب همونطور که میبینید خیلی مشخص و واضح است که الان سویچ اکچواتورمون تو مود سویچ هست و بلایند نیست، چون همه اوتپوت ها رو به صورت مجزا آورده. 1 2 3 4 5 6. میدونیم که وقتی پرده داریم اوتپوت باید پشت سر هم باشه، مثلا اوتپوت 1 و 2، اوتپوت 3 و 4، اوتپوت 5 و 6 که خب همونطور که بهتون گفتم ما لفت و رایت رو نیاز به سیم کشی داریم. خب همونطور که ببینید تو فانکشن ها خیلی واضح اینو نوشته که میخوای اوتپوت 1 و 2، این او یعنی اوتپوت 1 و 2 آن آف باشه یا شاتر اند بلایند. این همیشه باز تکرار میکنم، قسمت پارامترها ممکنه در برندهای مختلف از اصطلاحات مختلفی در واقع استفاده بکنن. به جای فانکشن بگه اوتپوت 1 و 2، به جای نمیدونم آن و آف که معمولا ممکنه بنویسه سویچ یا بلایند. مثلا شما باید اون تجربه رو کسب بکنید که بعد مفاهیم در واقع پیروی بکنید. من 1 و 2 رو به عنوان شاتر میذارم. همونطور که ببینید هم قبلا هم اشاره کردم دیگه شد اوتپوت 1 و 2 و دیگه پشت سر هم نیست. و اگر در آبجکت ها هم برگردیم دیگه اوتپوت 1 و 2 رو با هم داریم و میبینید که بسیار متفاوت ظاهر شده در آبجکت هایی که مربوط به آن و آف میشه. وقتی شما سویچ گذاشته بودین یا آن آف، اوتپوت 3 رو مثال بزنیم آن آف داره و یک استاتوس، در صورتی که 1 و 2 رو وقتی پرده گذاشتیم برای شما تقریبا 6 تا آبجکت آورده به جای 2 تا که شامل آپ و داون، استاپ هست که استاپ و پوزیشن رو توضیح میدم، استاتوس ایندیکیشن و اسلت در واقع انگل ایندیکیشن توضیح میدیم اینا رو. خب قسمت پنجره رو بذارید من یک ادیت بکنم، بزنم پنجره، میخوام کاملش کنم. پنجره بالا پایین یا حرکت، مثلا حرکت. خب بعد یک گروپ دیگه درست کنم، پنجره، دوباره پنجره استاپ. مثلا یکی دیگه درست کنیم، پنجره فیدبک. درست شد؟ فکر کنم 2 تا چیز باشه. فیدبک. اوکی. خب گروه های 001، 002 و 003 ساخته شد و شما مفاهیمش رو میبینید: پنجره حرکت، پنجره استاپ، پنجره فیدبک. بریم سراغ حرکت. خیلی واضح هستش که از 6 تا آبجکتی که برای من اینجا نمایش شده کدوم یکی رو باید بذارم. پوزیشن ها که خب اصلا یه بایت هستن و خب ما اصلا صحبتمون الان فقط فرمان هست و نمیخوام رو وارد در واقع دستوری یه بایتی بشیم. این مال وقتیه که شما یه سناریو میخواین استفاده بکنید یا میخواین با یک کلید پردهتون بره مثلا به پوزیشن 50%، به پوزیشن 70%، یعنی که معمولا ما تو سناریو هم این کارو میکنیم، ولی اینجا به جایی که از سناریو هم استفاده بکنیم این قابلیت رو به شما داده که به صورت پرسنت یا پوزیشن رو داشته باشین و با یک کلید مثلا پرده بره روی 50%. یه چیز خیلی کاربردی هست اتفاقا و اینجوری نیستش که شما یک کلید بزنید تا یک مرز خاصی، چون معمولا وقتی که شما اگر در خونه هستین یا پرده رو معمولا باز میکنین یا میبندین، خیلی یا نهایتا 50% خیلی یک کم و اینا شاید کاربردش کمتر باشه و این کمک میکنه به اینکه تو حالتی که شما پرده رو میخواین باز و بسته بکنین وقتی کلید رو میزنین باید واسه به جایی که میخواین برسه و دوباره استاپش بکنین و اینا تا انتها میره. ولی خب تو پوزیشن این خوبی رو داره که به اون جایی که خب روزانه و همیشه استایلتون هست میره و وقتتون کمتر گرفته میشه. اوکی، برگردیم به مبحث خودمون. آپ و داون رو انتخاب میکنیم. نه اشتباه انتخاب کردیم، اوتپوت 3 رو آوردیم، کاملا غلطه. چرا این اشتباه رو کردیم؟ 1 و 2 کجا رفت؟ شاید من حواسم نبوده آبجکت رو دادم و 1 و 2 اومده پایین. بعد آپ و داون رو انتخاب میکنیم. اوکی. پنجره استاپ. خب خیلی اینجا نوشته استپ استاپ و استاپ، کدومش رو انتخاب بکنیم؟ چه تفاوتی میکنه؟
راستش این تفاوت یکم برمیگرده به پوش باتونتون، یعنی صرفا مربوط به اکچویتور هم نیست. ممکنه پوش باتون این ویژگی رو نداشته باشه، ممکنه داشته باشه. استاپ چه فرقی با استاپ میکنه؟ خب شما موقعی که میخواین پنجره رام بشه، اصلا اصولا توی ران پوش باتون میگه شما باید کلید رو یکم هولد کنین، یعنی با یک ضربه شورت زدن مثل آن و آف نیست، باید یکم کلید رو فشار بدین و نگه دارید. خب الان من کلید رو نگه میدارم، پرده شروع میکنه به موومنت، حالا یا باز میشه یا بسته بالا پایین، هر اتفاقی که میفته. دوباره وقتی یک شورت بزنم روش، پرده وا میشه. این میشه چی؟ این میشه استاپ. حالا استپ چیه؟ پرده واسطاده، من شورت بزنم یه حرکتی میکنه. یعنی شما فرض کنین اینجوریه که میخواین یکم دیگه باز بکنین، میگیم استپ. خیلی راستش کاربردی نیست و هر پوش باتونی هم اونو ساپورت نمیکنه. بنابراین ما هم از استاپ استفاده میکنیم که بهتر باشه. پنجره فیدبک. حالا شما فیدبک میخواین، مثلا شما دارین توی نرم افزار از تاچ پنل استفاده میکنید، روی موبایلتون دارین از یک نرم افزار یا اپلیکیشن استفاده میکنید، میخوایم ببینیم پوزیشن پرده الان کجاست، باز، وسط، اتحاد. معمولا هم حالا یه پرسنت تغییر میکنه که خیلی همون تعلیمات دست ما نیست، کمپانی. و هر صورت استاتوس ایندیکیشن رو میایم اینجا که خودش هم جا گفته به صورت درصد من رو به شما خواهم گفت که 0%، 100%، 60%، 50%، خیلی 1 2 3 4 5 اینجوری نیستش. اونم با عنوان فیدبک میذاری اینجا. اوکی. خب پس آبجکت های در واقع اکچویتورمون رو مشخص کردیم، یکی آپ و داون، یکی استاپ و استاتوس. حالا اگه بقیهش، خب اینو که توضیح دادم، پوزیشن چیه، اسلات انگل چیه. شما ممکنه پرده داشته باشین که علاوه بر این که در واقع دو موتوره هست، که البته میدونین که این پرده‌هایی که دو موتوره هستن یا شاتر هستن، اینا قابلیت اینو به شما میدن شما خیلی راحت همینجا میتونید این ویژگی رو قطع بکنید. یعنی تو اوتپوت 1 و 2 که بیاین بگید من شاتر اند بلایند نمیخوام، صرفا شاتر میخوام. وقتی صرفا شاتر بذارید میبینید که اینجا دیگه اون اسلات کلا اصلا حذف شد. توی بلایند این هستش که معمولا قسمت حالت رولی یا اون مدلی که شما علاوه بر بالا پایین میتونین پره های در واقع بلایندتون هم زاویه بهش بدین که مثلا گفتیم آفتابی و ساده و اینها. اینجا که خیلی هم معمولا تو خونه که اصلا استفاده نمیشه، بیشتر وقت کامرشیال هست. تو خونه اگه بخوایم از سیستم استفاده بکنیم معمولا 2 موتور میذاریم، یه شید میذاریم، یه پرده اصلی، یا در واقع 2 پرده که حالا به زبان ساده تر یه پشت پرده ای یا همچین اصطلاحی فکر کنم استفاده میشه میذارن، یا یک تور مثلا و یک پرده اصلی. در واقع 2 موتور میذارن و اصلا از این ویژگی استفاده نمیکنیم. ما دقیقاً باید 2 پرده رو تعریف کنیم. خب همطور که این دیگه اون از بین رفت. پوزیشن رو پس توضیح دادیم، بقیه هم که خب کاملا واضحه است، آپ و داون، استاپ، پوزیشن و استاتوس. خب حالا میریم سراغ پوش باتونمون. پوش باتونمون این هم تو حالت پارامتر بریم که گفته یه گنگ میخواین، 2 گنگ میخواین، ما حالا 2 گنگ انتخاب کنیم، اصلا چیز مهمی نیست. این هم که اینفو گذاشته که کدومی که 1، کدومی که در واقع 2، 3 و 4 هست. پوش باتون 1 میخواد چی باشه؟ تاگل، سویچ، دیمینگ، بلایند. خب خیلی واضحه که ما الان باید اونو بلایند بذاریم. اینجا همون توضیحاتو detection of long operation time، همین نکته که خدمتتون عرض کردم. مثلا اصولا برای ران کردن پرده ما کلید شورت استفاده نمی کنیم، از کلید لانگ استفاده می‌کنیم. یعنی اصلا چیز عادیه. وقتی کلیدتون روی پرده هست با یه ضربه کوچیک کار نمیکنه، باید کم هولدش کنیم. میگه چقدر هولدش کنه؟ 6 لب در 100 میلی ثانیه که این فاکتور تو هم میتونه 4 تا 250 باشه، یعنی 6/10 در واقع ثانیه، نیم ثانیه. که این دیفالت ها معمولا مهندسی شده هستن، اگر دلیل خاصی ندارید ما رو تغییر ندید. تریگر این میگه که این LED تون میخواین چجوری باشه، مثلا وقتی فشار میدین آن بشه، وقتی رهاش میکنین آف بشه، میخواین اتفاقی براش بیفته که خب کاری فعلا باشه. دایرکشن اف موومنت، اگر شما اومدین برای این که پرده رو بالا ببرید یا پرده رو پایین بیارین، حالا چپ و راست فرقی نمیکنه، 2 کلید گذاشتین، خب
اینجا باید یک کلید آپ ببره، یک کلید در واقع دان یا لفت یا رایت. این فقط یه تعریفه. توجه کنید که ما آبجکت جدایی برای روی سویچ اکچویتور بابت این کار نداشتیم. یعنی شما چه کلیدتون، پوش باتونتون آپش جدا و دانش جدا و 2 تا کلیده، اون 2 تا رو توی یک گروپ آدرس اد بکنید، هیچ اشکالی نداره. آپ داون، آپ اند داون، یا میخوان یک پوزیشن بفرستید که توضیح دادم که میتونین دقیقاً با برد دادن یک کلید پرده به یک پوزیشن خاص بره. ما اینجا از آپ و داون استفاده میکنیم. اینجا چون شما دارین از کلیدتون به عنوان آپ و داون استفاده میکنین، یعنی یه بار کلید نگه میدارید به مدت 6 ثانیه، پرده فرمان آپ میفرسته و دوباره اگه نگه دارین یک استاپ میکنه و پرده جمع میشه. این میگه این بینش یک در واقع چنج اووری داشته باشه، چنج دایرکشنی داشته باشه که موتور اصطلاحاً گیرپاژ نکنه، که فاکتورش الان 1 ثانیه است، یعنی 10 در 100 میلی ثانیه میشه 1 ثانیه. یعنی پس من اگه کلید هولد بکنم، فرض کنیم پرده شروع میکنه به باز شدن، حالا دوباره کلید هولد میکنم، 1 ثانیه اول استاپ میشه، 1 ثانیه صبر میکنه، دوباره پرده رو جمع میکنه. اوکی، برگردیم به آبجکتمون. خب برای پوش باتون A همونطور که میبینید آبجکت ها اومد. خب ما موومنت رو اینجا پنجه حرکت آپ و داون، خب چه آپشن هایی به ما داده؟ گفته پوش باتون موومنت، استاپ، استپ. بقیه که 2 3 و 4 هست، یعنی نسبت به 1 این 2 تا رو به ما داده. خب خیلی واضح هستش که ما این استاپ استپ قبلا گفتم بهتون که ویژگی استاپ استپ چی هستش و این خیلی به پوش باتون تو ربط داره. این کلیدی که اشنایدر که ما اد کردیم ویژگی رو ساپورت میکنه، اما ممکنه در فلان برند وقتی شما پوش باتونتون رو روی بلایند میذارید نمیشه استاپ استپ، یا اصلا 2 تا آبجکت بده یا فقط استاپ بذاره، که در اون صورت اونجا حتما باید آبجکت استاپ رو از اکچویتور اد بکنید. خب پنجره حرکت ما اینجا موومنت رو میذاریم، برای استاپش هم استاپ رو میذاریم. فیدبک هم که یک چیز خوندنی هست، پرچم ریت اینجا روشن هم هست که خب برای خوندن اون پوزیشن روی در واقع مانیتورینگمون استفاده میشه. در این قسمت ما پرده رو میتونیم با پوش باتون یکمون کنترل بکنیم. اگر هولدش کنیم برای 6 ثانیه نگهش داریم، شروع میکنه پرده به باز شدن، یه ضربه کوچیک بزنیم، شورت بزنیم، همون جایی که هست وامیسته. اگر دوباره نگه دارم برای 6 ثانیه، پرده شروع میکنه به جمع شدن و اگر شورت کلیک بکنم همون جایی که هست در واقع متوقف میشه. کار تمومه. میتونیم گروپ آدرس رو دانلود بکنیم در واقع روی دیوایس اون، حالا اپلیکیشن یا آل، بستگی داره که حالا دیوایسمون برای اولین بار داره پروگرام میشه یا خیر. به هر صورت تا اینجا این بخشم به اتمام میرسه. امیدوارم تونسته باشم اون مطالبی که مد نظرم بوده به شما انتقال بدم. در صورت اگر سوالی دارین میتونین اینا رو در پایین ویدیو کامنت کنین، من حتما و بلافاصله اونا رو جواب میدم. منتظر اپیزود 2 باشید. روز خوش.